بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم. اما بعد، شنوندگان و دوستان گرامی، و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر گرامی، درباره پرسیدی که زن وقتی که ماهانه دارد، یعنی حیض است، آیا نماز میگذارد، آیا روزه میگیرد، آیا طواف میکند؟ درباره دلیل از سنت پیغمبر، از حدیث پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم میبریم، که میگد ان اسماء بنت عمیس زوجة ابی بکر رضی الله عنهما ولدت. اسماء تری عمیس همسر ابو بکر رضی الله عنه تولد کرد. و پیغمبر و النبی صلی الله علیه و سلم نازل فی ذی حلیفه میقات اهل المدینه. و پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم یعنی که قصد چی داشت؟ قصد حجروی داشت. در ذی الحلیفه فرامده بود، میقات اهل مدینه برای حج میخواست، یرید الحج، حج رفتنی. فارسلت الی النبی صلی الله علیه و سلم کیف اصنع. پس پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرستاد که من چیکار کنم، یعنی در حالت نفاس، حیض نفاس فرقتی ندارد، چیکار کنم؟ قال یعنی که چیکار کنم که حج روم، آیا من چیکار کنم؟ حج رفتنی من چه خیل میشود که من بروم که نروم؟ قال پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اغتسلی واستثری بثوب واحرم. گفت که آبازی کن. پیغمبر چی گفت؟ به اسماء همسر ابوبکر آبازی کن. واستثمری بثوب، پس همون یگان لباسی را گفتم چه لباس میگن، کل لباسی غوثی را بگیر، همون جای شرمگاه مان، یعنی که محکم کن، مثلا بثوب یعنی که امجر پوشون که خون نریزد. و احریمی، و چیکار کن؟ و احرام پوش، لباسای احرام پوش. حدیث در امام مسلم است. معنای حدیث کی گفتیم چی؟ یعنی که حجم رفتنی شد وقتی که با میقات میگذشت، همین میقات هم جایی که احرام میپوشید. پیغمبر چی گفت؟ که پوش آوازی کن، لباس پوشو، احرام پوشو، چیکن برو حج برو. دوام حدیث همین است که و در حدیث دیگر از مادرمان عایشه رضی الله عنها درباره گفت پیغمبر چی گفت؟ که احرام پوشیدن درست است، سعی کردن بین صفا و مروه درست است. یعنی گفتیم چی؟ سعی کردن بین صفا و مروه درست است برای زن در حج باشد، اما میگه طواف درست نیست. این حدیث ما آوردیم دلیل برای چی؟ برای که احرام پوشیدن و میقات رفتن و احرام پوشیدن درست است، صفا و مروه رفتن درست است، ولی طواف کردن درست نیست. دلیل این است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قال فرمودند که لعایشه، گفت عایشه گفت که خیلی حدیث دراز است، تو شمریم که عایشه وقتی که حیض گریه کرد، گفت که چو کردی؟ پیغمبر پرسیدش، گفت که ام خیل ماهانه شد. بعد گفت که آخرین خداوند برای هر یک زن همین نوشتگی است. بعد عایشه رضی الله عنها گفت که در وقت عمره گفت چی شد؟ همون حیض بود. بعد گفت که پیغمبر چی گفت؟ که افعلی کما یفعل الحج. گفت که خیلی که حج، مردمی که حج میکنن هم خیل بکن، صفا و مروه و احرام پوشو، غیر ان لا تطوفی بالبیت، غیر که چی؟ طواف در گرد خانه کعبه طواف نکن حتی تطهری، تا آنی که پاک نشوی. یعنی که طواف درست نیست، صفا سعی کردن بین صفا و مروه درست است، احرام پوشیدن درست است، اذکار درست است، نه که طواف درست نیست. برای طواف عبادت است. حدیث در بخاری مسلم آمدگی است، رقمش هستن 16 50 12 21. درباره که آیا نماز یا روزه درست است، برای گرفتن روزه درست است، نماز خوندن درست است یا نه؟ در صحیح بخاری از حدیث ابی سعید ان النبی صلی الله علیه و سلم قال، ابی سعید میفرماید که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که الیس اذا حاضت لم تصلی ولم تصم. میگه وقتی یعنی دوام حدیث اینجام حدیث دروازه، میگه آیا وقت هنگامی که زن حیض میشود، ماهانه میشود، نماز نمیگذارد و چی و روزه نمیگیرد، فذلک نقصان دینه، پس همین نقص چی شی؟ نقص دینی شی. گفتیم کو حدیث دروازه گفت که النساء ناقصات عقل و دین، ناقصات عقل و دین. بعد هم شرح میده که برای چی ناقصات دین در همین حدیث. بعد هم آخر حدیث میگه چی؟ میگه آیا وقتی که زن هنگامی که حیض است نماز نمیگذارد، روزه نمیگیرد، برای همین میگه چی؟ ناقص دینش میگن، ناقص عقل. گفتیم عقلش کم، زن کم عقل تر نظر مردک، عقلش رشید و پر نیست. انا گفتیم نقصان دینش در چیست؟ گفت که در وقتی که حیض میشود روزه نمیگیرد و نماز نمیخواد، این نقصان دینش است. برای همین در همین پیغمبر چی گفت؟ که وقتی که وقتی که ماهانه هست نه روزه میگیرد و نه چی؟ نماز میخواند. در صحیح مسلم از عایشه رضی الله عنها قالت لقد كنا نحيض عند رسول صلی الله علیه و سلم. حدیث دیگر در عایشه رضی الله مادرمون میفرماید که لقد كنا نحيض عند رسول الله صلی الله علیه و سلم. وقتی در پیش پیغمبر میگه صلی الله علیه و سلم ما که حیض ماهانه میشدیم و نؤمر بقضاء الصوم، پس امر میکرد ما را که چی؟ روزه را قضایی بگیریم. بعد وقتی که چی شدیم ماه رمضان که گذشت قضایی بگیریمش. ولا نؤمر بقضاء الصلاه، و امر میکرد به چی؟ به قضایی گرفتن نماز. این حدیث در ابی داوود است، لفظ این حدیث در ابی داوود است. برای همین گفتیم که چی؟ یعنی که روزه را قضایی میگیری وقتی که ماهانه شد زنک، روزه را قضایی میگیرد بعد رمضان، نه که نماز قضایی نمیگیرد. این حدیث صریح دلیلش قطعی برادر گرامی ان شاء الله فهموش.